گپ زن ما روز ساعتش بیایه انشاءالله برای وطن مادرمون ما نهضت 24 پیمان لبای تموم ما یک جای میشیم. همون روز ساعت اومدگی نیست. منم درخواست کردم به کلانترهای همینا، به رئیسای حزبا یا که به رئیسای گروه ها در تماس برمدم. همون وقت ساعتش بیایه یک جای میشیم، ولی همون وقت ساعت نامده است برادر عزیز. مردم اگر نخیزه باید من، باید کبیری، باید محمد اقبال، باید بگیم که گروه 24 یکان کار کردن نمیشه. وقتی مردم خاموشای بازم مردم دارن ما را طعنه میکنن که ما 10 سال شما تماشا میکنیم. برادر عزیز گفت یک تقوی من کی خدم گفت که ما یک بار خستیم دیگه جای 6 تا نانه افتیم، خیلی ناتوغوری بخیزی بعد عیبی ما. برادر عزیز باید آدم دونسته بخیزه، نادونسته گیجا میخیزی بعد نامخی میگردی. و همین خاطر آدم باید بدونه بعد بخیزه. برای همین خاطر شما حاضر شد. ما چکو کرده میتونیم برده مخالفین، ما برنامه هم نداریم، پیشنهاد داریم. وقتی که مردم میفهمه این چیزا ما انشاءالله که یک روز سرچه میشیم. بین مخالفات یگان مشکلی نیست، باور بکنیم. من شما را مطمئنم که یگان مشکلی در بین نه نهضت، نه 24، نه پیمان، نه من، نه استانه، نه پارتیزان، یگان مشکلی در بین ما نیست. مشکلی در مردم است. اگه مردم بخیزه کو باور بکنیم ما در 15 دقیقه هممون در قدم دولت های نباشیم، در 15 دقیقه ما یکجا میشیم. باور بکنید چیزا. وقتی که دستگیری از مردم نیست برادر عزیز، تماشا بکنید که ما همین روز یک اکسپریمنت گذروندیم همینجا. اینجا 600 قریب 80 690 آدم ما رو تماشا داشت. ما خواهش کردیم که 200 دونه لایک به ما را بمونید. 202 دونه لایک شید. حاضی با 100 چند شده 80 میگه شده. نگاه که ای 600 نفر تر همین قش آواز میده با مردم پراکنده. وقتی که من 700 نفر تماشا داره 700 دونه لایک میگیرم کو انا او چه ما میتونیم که برای یگان کار بکنیم. وقتی که برادر عزیز میشینی برنامه پیشنهاد میکنی به مردم میگوی بیاید درد دلتون بگید، خودت میگوی که ما جای نمیشیم، برای که هیچ نمی کبیری همین آدم عالی من همون انسان تکبریش ندیدم. نگفته که شما ایمان پسته یا که شما ایمان بلنده، خیلی گپ نداره اون انسان. با خدا من قطعی صحبت کرده گیم و بتونه که قطعی من صحبت نکنه. من کیم؟ یک آدمی که من بگم که 9-3 سال شد در این رای مبارزه برآمدم. اون مرد در پشت پدرش بگم مبارز بود. نگفته ای گپا نیستم، پروسه ای گپا را نگه که بیننده ها بفهمن بگم که دلش ای کبیری خفه شود، دلش ای محمد اقبال، ای اشورف، یا که ما هممون برادریم. به خدا یگان مشکلی در بینمون نیست. این پروسه نمیدونم یا 2 نفر هست من میدونم این آدمایی که امنیت اومدگان در اروپا بگم که فتنه میاندازن، ولی که من همون آدمی هستم که همون آدما را رفته شدم پای کارشون. ان شاء الله که خیلی انسانا را عجلی همون ازرائیل همون چاپلوس رحمانوف در اروپا منم. شما کمی بسته ان شاء الله تماشا میکنه که چه من یک تا روان میکنم. اینا رو من یافته شدم ان شاء الله قفاشون کار کردم. خیلی پروسه اومدن فتنه داختن در بین نهضت، در بین 24 سوء استفاده کردن. اومدن بگم که میدانا را گفتی برادر عبیدالله که میزنه عرق میبره صحبت بکنه و مردم فکر میکنه که شما قفا شما کجا میرین 4 تا عرق یا جای شده. منم باشم در مو عرق رو آواز نمیتیم. یگان محل آواز بودگی هم نیستم، آواز هم نمیتیم. اگر باشم من میرم ولی میبرم برادر عزیز نگاه کده میبرن اینو شانتاژ منتاژ پروسه ابرو یک نفر بردن. نه ما فهمیدم میرا اخی ما در دوره امی SSR امی در دوره شوروی صنف یکمی در مکتب آمده بودیم. امی معلمی صنف یک هول یگان الف با را ناموخته است، ا ب نگفته برآورده یک چوچه را در دست دادن. کودک کی ولی عقل نداره، نه صنف یک آمدگی تو فهمیده بشکن کو یا تا شکستیم بعد هم بسیاری دادنش همرا میتونی شکسته. آخه شما همین مثالی همو یک چوچه ای که مثال ما مشکلی نداریم. ما فهمیدم همه هیچ که مشکل گپ در مشکل نیست، گپ در همو که ما اول گفتم برای چی
وظیفه همه در زیر یک شعور، در زیر یک سیستم تشکیل کردن وظیفه کبیری بود. راستی برای چی؟ برای چی که اولش که مثال وای سیاستمداری هست که مثال فهمیشی، مثال در سیاست فهمیشی خوب داره، بهترین فهمیش در سیاست داره، لیکن مردم نمیتونه مردم بیا بخزین انا با نگاه کنه که ما سماده تو خدی همون میرویم ده اوخی نمیشه اوخی ایخی نمیشه ممکن نیست ناممکن. منم همین 20 سوال‌ها هست با خدا کوم یا 10 تا اچارکو نویستگیم که با همین کبیری هم میخوام چند سوال‌ها بتیم متاسفانه ولی پیداش نکردم. روز دعوت نکردیم نرفتیم، اونجا اشتراک کرده ای بیمان که نرفتم اونجا. اگر میرفتم ان شاء الله که همین سوال‌ها رو میکردم، ان شاء الله که فیدنا ای بین میرفتم. نه اینجا ممکن که من نمیدونم که سبب در چیه که نتونستن یا اتحاد بسازن که کلی مخالفین بگیم که یک و مثل پیمان ملی میساختن که همه مردم اتفاق میشید در یک جا. بعد مثلا هر کس قدم حزب حرکت یکون مشکلی نیست، لیکن همه ما مخالفا یک جا میبودیم. امروز یک کس در برنامه من نمی اومد کبیری یکون چی نمیگفت، یکش اشور فنا نمی اومد نمیگفت، کسی نمیگفت هیچ که کبیری رئیس خودم میگه و همین خاطره که دیگه من نمیتونم پشتی این شب بگیرم پشتی اون شب بگیرم. وقتی که مردم همین گفتی خودت کی اجویا نیستن، وقتی ما اگر اجویا باشیم این خیلی فیدنگرا رو من زبانشون نمیبرم که میبرن زید یا برادر عبدالخلیق انا که عبدالخلیق عبدالخلیق خوای من برام یکم پارا را پرسن با قایت گپ بزنم. من ایو پاراولی سوال نو گرفته اوز خزم کبیریا گنده کنم اوکی اشو نه مقصد من قوای خود توقع چی قدره قوای همه یکی من همین روز حساب کردم 50 نفر آدمی هست که نگاه که 10 میلیون اهالی تاجیکستان 10 میلیون اهالی تاجیکستان 50 نفر آدمی که مانند تو بری همه که برآمده همه که روی روشات آزاد مخالفت کرده سه سخن گفته سه درست؟ بله درست 50 نفر بیا ما اگر خطا هم کنم کمتر زیاد نه که 50 نفر اگر 50 نفر این آدمی که در یک جا در یک مکان جمع آمده همه او یک مقصد و یک مرام داشتن، یک مقصد و یک مرام خاص خاطر خدا بودن. همه او میگم ما خاص خاطر خدا میکنیم، ما برای فایده خودمان، برای عاقبتگاه خودمان، برای آینده خودمان، برای فرزندای خودمان، برای هموطنای خودمان، برای پدرای خودمان، مادر و خواهرای خودمان. همین گپ تکراری به تکرار هر روز همه مردم میشنوه. لیکن همین 50 نفر آدمی که ما رنگ خود برای حال در اکران تلویزیون میبینیم که تو ما رو نمیبینی، همین 50 نفر آدم در یک جا جمع شوه. اگر من هیچ کره نگفتم گنده خوبه، همین قوه خود توقعی خوب میشوه یا همین 50 نفره که هم یک تا برنامه داره که قطعی مردم قطعی مشخص گپ میزنه. باید قوه را من قطعی کو باید قوه را برادر عزیز نگاه کده من در لبای همین حزب حرکت دیگه زدگی نیستم، کندگی درمدگی هم قبولم نکردیم. چیکار کنم؟ باید خاموش بیستم. نه اسمی برادر از من دیگه نگاه نمیکنم. وقتی که من یک آدم قبول نمیکنه او آدمو میدونن که اکی من کی بود، من کیم، خیلی اومدم اینجا. اما این چیز برای مردم اروپا کسی که اینجا هسته ما بگیم که رابطه داریم میدونن که همین انسان ها چخیل اومدن و قدم راه اومدن و کمکی کی اومدن چخیل اومد همین اروپا. همه ایچ خوب میدونن. یکی متاسفانه من نمیدونم که نمیخواهن همین چیزا نخواهن من چیکار کنم؟ باید من خاموش بیستم؟ نه. وقتی که او آدم ها نمیتونن سرجم کرده ملت من میخوام سرجم بکنم. من امروز دارم دعوت میکنم متاسفانه پیداشون نمیکنم که بیاین. چیکار کنم برادر عزیز؟ با خدا قسم من میخوام همه همینه. با خدا من آماده هم که همو یک زل ارنده بگیرم همه همینه سرجم بکنم تاشه 3 وقت خورد خراب کردی. من آماده هم همین کارا بکنم نه که متاسفانه پیداشون نمیکنم. چیکار بکنم؟ این من بس بکنم برام که
مثال داشت دعوت بکنم یعنی خودت چی میگو؟ یا سوالی دیگه برای خودت یکی روز جواب ده همه مردم تو را گوش انداخته سمجده چند کسی باشه امی ایمیانی همه مردمی که مثال درباره امی آزادی مردم صحبت میکنن غمخواری مردم مثال در میان مردم مثال آغاز میکنن گپ میزنن کوشش میکنن غیرت میکنن خداوند قدمهاشون استوار بگردونه الله ثوابشون نصیب کنه من راستی گپ میزنم برای را ایمیان همه کسی که مثال میتونه که با دوش بگیره همه لیدری یکم بودن کدامی را فکر میکنی کی باشه در همینجا یکی راست جواب ده خاطر هیچ را نبی خاطر همون کسانی بینم کبیری هم قبول دارم کبیری ما راستی همی انا تو راست جواب اگر کس باشه مرحمت بیاد اثبات بکنه به خدا کبیری گفتی همون برادر محمد اقبال استعفاش طلب میکنه میگم که من مردک من پکش تو ندیده است در بین مخالفا آدمی بگیم تجربه دار آدمی باسواد آدمی خلکی من ندیدم اگر ببینم بگم که اون آدم انتخاب میکنم اگر ندیدم حاضرش کبیری انتخاب میکنم فهمیدم حضرت شما الله شما را نگهبان بود برادر عزیز چند نفر دیگه هست برادر عزیز اگر بخوای صحبت بکنیم بدروید در برنامه اشتراک بکنید یا 3-4 نفر دیگه هست پس اون خداحافظی میکنیم اگر هیچ کنه باشه که اگر بدروید من آماده هم که تا سحر همجا بشینم قشنگ صحبت بکنم برای که امروز چیزی که من خواستم مردم گرفتم خیلی من بگم که شما را کیدت میکنم و میرم این چیزی که من میگم من در گپم میستم من در گپم نمیرم خب برادر عزیز تشکر زیاد فکرهای ختم خوب بود